دوم یک دوستی سوال داشتم. همین وقتی قرضدار باشی انا قربانی کردن درست است یا نه؟ قرضدار کن چه خیلی قرضدار دیده میشد. مثلا یک آدم $100,000 قرض مثلا دارد، لیکن $900,000 دیگه با پول دارد. قرض همه وقت قرضدار است. بعضی تاجرها برای اینکه بارا به نسیه میگیرد، یعنی که مفتی فریب میتید. مفتی به معنای آدمی که فتوا میتید، به سوال و جواب میده و فریب میتید. چه خیلی من قرضدار هستم کنم یا نکنم؟ گفت اگر نه قرضدار باشی نکن. مراد مفتی این که واقعا یعنی از صفر پایان باشی. بازی ممکن شاید آدمی یگان تاجری قرضدار نباشد، میلیونر است لیکن قرض دارد، $500,000 قرض دارد یا مثلا قرض دارد، یا بگذار $2,000,000 قرض دارد، $1,000,000 اینو بار مثلا اگر قرضاشو صاف کند با $1,000,000 اینو بار دارد، یعنی $3,000,000 رو بار دارد لیکن $2,000,000 قرض دارد. خب این گوسفند $100 است یا $200 و نخواد که همینه میپرسد. مثال یعنی که قرضدار این کلمه یعنی که مجمل است. ها یک آدم یگان تین پول ندارد، بر زمین با $1,000 قرض دارد. آیا قربانی میکنه؟ نمیکنه. قربانی برای آدم واجب است که برای قربانی کردن قدرت دارد، یعنی برای کشتن یک گوسفند یا یک بز قدرت دارد. و یعنی که قرضدار نیست. اما اگر قرضدار باشد لیکن به قرضش وفا دارد، مثلا 1 تن بار دارد، این بارهاش آخری ماهی مثلا یا که در ابتدای ماهی ایون فروخته میشد، پولی نقد ماهی ایون میشد، لیکن قربانی روزی 25 یا 27 یا 26 می میشد. مثلا عینی همون روز پول ندارد، حاضر قرضدار است لیکن بار دارد، یا مزدش میگیرد روز 1 ایون میگیرد، مزد میگیرد $2,000 آیلیگ میگیرد. قربانی $200 است مثلا. ها اینو کند قربانی، قرض گیرد کند. برای چی؟ برای اینکه وفا دارد. حتی لیکن واجب نیست، میگم بعضی علما، مادامی که قرضدار باشد واجب نیست. دیگه یک آدم گوید که من به این دستور شریعت عمل میکنم، حتی قرض گرفته باشدم این کارو میکنم، گوید یقین باوری ایمان دارد که الله تعالی عوضی نیک میدهد، کند. چون که الله تعالی حتما این آدم یعنی که دستگیری میکند، دعاش اجابت میکند. کوشش کنید برادرها به همه دستورهای الله تعالی عمل کنید، ناترس شوید، بخیلی دور کنید. من این دهه اول آمده ایستاده است. نیت کنید برادرها، یعلم الله فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا. اگر الله تعالی در قلب شما نیکی را بیند، نیکی میدهد. نیت کنید اون، کوشش کنید. مثلا برادر و خواهرها قربانی کردنی نیستن امسال، پرسید خیشو تبارای قربانی میکنید اون؟ نه نمیکنیم. گفت چرا؟ خیلی مشکلی داریم. مشکلی داشته است، دستگیری کنید، حرکت کنید. مثال برای خیشو تبارای نزدیک گوسفند خریدید تا اینکه اونها هم قربانی کنند.